چشو بستم تو اوج فکر چشم. میشه زبون پدر مادراتون رو طلا بدونین؟ این حرف من به شما. خیلی هاتون تو سال کنکورتون میشینین با خانواده هاتون جر و بست میکنین سر چیزه علکی که خانواده ها حالا درست اشتباهش، اصلا تو جایگاهی نیستم که بخوام در مورد خانواده صحبت کنم، ولی یه چیزی از تجربه خودم میخوام بهتون بگم، اینه که واقعا نیشه زبوناشون رو طلا بدونین. امروز داشتم با یکی از شاگردام صحبت میکردم، دیشب گزارشکارشو نفرستاده بود، بهش پیام دادم گفتم چرا نفرستاده بود، گفت هیچی نخوندم. دلیلش پرسیدم، گفتم که، گفت که با خانوادم جر و بحث کردم. گفتم سر چی؟ اولش نمیگفت، بعد آخرش گفت که سر دوستام. گفتم چی شده؟ خانواده چه گیری میدن بهت؟ گفت که خانوادم میگن که چرا انقدر با دوستات صحبت. ازش پرسیدم که چقدر صحبت میکنیم مگه؟ گفت رو هم دیگه بذاری روزی یک ساعت. گفتم روزی یک ساعت ماهش میشه 30 ساعت، تو 30 ساعت نمیتونی یه سرفصلی مثل قرابت، مثل آرایه، مثل ترجمه، مثل گرامر و حتی اگر زبان انگلیسی صفر رو برسونی به درصد معقول، حتی فقط تو همین یک ماه. من گفتم نمیخوام تو رو از دوستات جدا کنم، ولی تو نمیتونی به جای اینکه روزی یک ساعت صحبت کنی بکنی 3 روز 4 روز 1 ساعت. ببینی بچه ها، میخوام در مورد تجربه خودم بهتون بگم، حالا نمیدونم گفتن این حرفا درسته یا نه، ولی فقط این ویدیو کاملا دلیه و از رو تجربه خودمه. ببینید، دوست نمیمونه واسه شما، اینو جدی میگم. نمیخوام بگیم من کلن دوست نداشته باشین تو زندگیاتون، نه، ولی بریم بپرسین از بچه‌هایی که رشته هایی که شما دارین عاشقش هستین، یه روزی اونجا باشین و درسشو بخونین. پزشکی دوست داری؟ بود از دانشجوی پزشکی بپرس. دندون دوست داری؟ بود از دانشجوی دندون بپرس. ببین چند نفر توی یک کلاس هنوز که هنوزه دوستای دوران دبیرستانشون، راهنماییشون و دبستانشون هستن و باهاشون در ارتباطن؟ آیا مثل اون زمانها که هر روز 1 ساعت رو واسه شون وقت میذاشتن الانم دارن وقت میذارن؟ میدونی دلیل این که وقتی دانشجو میشی چرا از دوستات فاصله میگیری؟ بخاطر اینکه هدف تو بزرگه، هدف تو انقدر بزرگه و مسیرتون انقدر متفاوت که دیگه تایم اینو نداری با آدمی، با شخصیت هایی که در گذشته با تو بودن بخوای ارتباط بگیری. اونا مسیر خودشون رو میرن، تو هم یه مسیر خودت رو میری، جفتشون شاید راه درستی دارن میرن، ولی مسیراتون متفاوته و تو دوست داری و ترجیح میدی کنار کسی باشی که هم مسیر تو باشه. بچه این حرفایی که دارم میزنم واقعا نمیدونم درسته غلطه و فقط تجربه خودمه. بچه ها خیلی ها رو دیدم پشیمون بودن از رفاقت و دوستیه بیش از اندازشون تو دوران کنکورشون. من میخوام فقط با این ویدیو کاری کنم که تو جز اون دسته نباشی، تو پشیمون نشی، تو کاری که اشتباهی که بقیه انجام دادن رو تو انجام ندی. نمیدونم این ویدیو من 1 نفر 2 نفر 3 نفر رو بیدار کنه، ولی اگر هر تعداد آدمی رو بیدار کنه و این رفاقت های بیش از حدش رو کم کنه، نمیخوام بگم از بین ببره، کمش کنه، مطمئن باش 3 سال 4 سال 5 سال دیگه به خودتون میاین و میگین دمم گرم چه حرکتی کرد، دم فلانی هم گرم که منو راه درست رو بهم نشون داد. حالا نمیگم، بازم میگم، اصلا نمیدونم این حرفایی که دارم میزنم درسته یا غلط، ولی با توجه به تجربه خودم و با توجه به بقیه افرادی که دارم میبینم، رفاقت های بیش از اندازه، دارم میگم بیش از اندازه، روزی 1 ساعت به نظر فکر نمی کنین زیاده، خواهشن کنترلش کنین. و اون آدمی که باهاش صحبت میکردم، یعنی یه جوری با هم خانوادش بحث کرد و گفت خانوادم بهم تیکه میندازن و بهش گفتم که نیش زبونشون رو طلا بدن و اونا خیر تو رو میخوان. مراقب خودتون باشین، بیشتر از این وقتتون نمیگیرم. به سایتمونم سر بزنید، akbervan.ir. فعلا.